سلام. سلام. سلام خوبی؟ سلامتی. غنیمت کجایی؟ تو شرب سیب که ماشی جیرش نمه دوباره آب صبح زرد دامنه چرا خاله چرا دست ما چرا من راستابیم چرا داداشو نگاه کن داداش نگاه کن چرا آنه مثلا من کشیدم بعد خدا وسیلا منو رفتم گرفتم روز نشد وسیلا خیلی بود اینا رو نتونستم در بیارم یه زحمتش افتاد رو دوشه آقا نعمت من الان یام زحمتشون هم شد این شب تو کامنت آدم مثل اینکه سرما هم خورده بودن میشن برای قد شده میخواست وست کنه این وستشن هوا داخل کانک سرد بوده صبح زود هم بیدار شدم نمیشه اینجوری که صبح بلند میشم خیلی خوبه چرا بکنم من تیه دقیقه نیاسی آبی خانم شیر میخواد جونم چرا آبش میاد آروین خاله چرا؟ برو بچه بانی میخونه برام همسه هم تولد تو بود نمیدونستی بگی ولی یه ساعت خدا چرا این کار رو میکنه شما براتون گوشت بود یه کسی نمید دوباره کتاش خدا منو شرمنده دوباره مبارک باش تولده ستون درد نکنه من تولدم و خب تو ما رو هم ازون بود دیگه خودمون که نتونستیم کاری نکرد ولی خب توقع نداشتم خدا ما رو شرمنده میکنید زحمت کشیدیم حتی گوست نکته ها اصلا انتظار نداشتم زحمت کشیدیم دستتون درد نکنه نه چند بلند زحمت کشیدیم خیلی هم خوشگلی دستتون درد نکنه باشه انشاءالله بتونیم جبران کنیم جبران شده ممنون سرتم خوشگله آره تو پسندیدی بنا آره بفرما خیلی زحمت کشیدی من همینطوری هم میام سرتون بزنم کلی زحمت بودم بهتون
چیه؟ چی؟ خوشگله ساعتم خوشگله آره سالقه شما بوده یا با هم انتخاب کردی؟ با هم بوده. ها چیکار کنی؟ پنسا بزنم دماغ نبنده. نظرم پیمونکارا اینجا دشت کار بزنن زیر تیرسا. اگه بزنی دوباره باید برداری فردا پس فردا. تا بذار کارش میشه تموم شد بعدن بزن. باش. دماغ جمعش رو بزن کنم. طوری نیست تنها باشن تو خونه؟ تنها باشن تو نه؟ چیکار کنی؟ تمیز کنی؟ بس هم موقعی که دیروز تلف شد دلتشو نپرسیدی از آقا نعمت؟ پرسه؟ اصلا چیزی نشون نداد؟ نه. حالا چیزی نیشش زده باشه خودشون سالم هم بابا آره سالم بودن. خیلی ها سلام بودیم. کنه ای چیزی ندارم الان بیرونش کردی؟ یا نه؟ نه هنوزم دست از آب تخماری. باوزی میشه دستش بذاری نه الان آزم هم شش بیاد بیرون. روشنش میشه تخماشو میشه میخوره. نه یه دوتشو تارش کنی. باید به موقع بیرونش کنید که نمیخوره الان بیرونش میکنه نمیخوره. اینطوری عادت کنه اگه خورد نوچ میزنه حالا؟ نه حواستم باشه بده پلاستشو خواستم بلندش کنم؟ آره بلندش کن تا من برم بلند بریزیم تو بیش یه دونه بخور کجا هست؟ آره میارم اینجا برم بیارم اینطوری شما میتونی تشخیص بدید آره که شده جنینشون چرا نه؟ نه الان نیست فعلا دستش میذاره خراب نمیشه؟ آخراش صدا میدونی؟ مثلا موقع تو دیگه بخوان از تخ بیان بیرون نه اصلا تشکیل جنینش رو میتونید اینطوری نه موقع تو بزرگ تشخیص شدن بدید؟ یعنی از تو پوست میشه نگاه کنید اصلا مشخص نیست که تشکیل شده یا نه؟
حالا میخواد بخوابه داره دونه نخور نمیخوری. حال جمع میکنه حال کم کم جمع میکنه داره بیا بچه ها دارن گریه میکنن صداشون میاد. نیارمشون بیرون چیه؟ وای دوانی چرا عصبانی شدی؟ عصبانی شده یه چرا گذاشتیم رفتی؟ بریم بیرون؟ آوین هم داره گریه میکنه. Bia. Bia, Bia, Bia. Bia. خوبه؟ سلام. ممنون. خانواده خوبم.
مدرسه که نبودیم زنگت میزن خب من بهش گفتم شما اول زنگ بزن نمیدونم قرار شد با شما صحبت کنم برسیم کجا؟ ببین هاش نگفتم دیگه شما ببانت نه بابا فاطمه دنبالم با ماشین ما رفتیم دیگه یه گفت من میام گفتم خوش دیگه پیشتم ها دارم سری گفتم میخوام برم گفت که رفتم تو زنگ داد گفت خواهی هم بیا با گفتیم چاره نه شماده Что телефон? نمکی شده خود؟ نه آره قلقی پختانی بره اینجا شما دستمون نیست بریز یه چند هم بزن یه هم بزنم؟ آره یه هم بزن آبشو بردارم یکم زیاد داره از زیاد یه چند بردار فقط نمک؟ آره برای طعمش هیچ دیگه میزنیم؟ ما مواد میزنیم یه 2 ساعت میخوابونیم تو مواد تو یخچال میزنیم بعد تازه آماده میشه خیلی چند کم نمک؟ نه میگم خیلی چند پیش میاد بزنیم تو مواد ببینید زیاد نزنم شروع میشه شما زیاد میزنید سلام خوبی؟ ماشینی که بخواد چند تا بلیط سیم بیاره گیرم نشه یه زنگ زدم پیمون کار که با وان اتفاق میتونم معلوم نیست گفتم با عیبو بکنم یا یه سرویسی تا سرویس کنم که یادم که صبح اول وقت خیلی پیچیده سوال کنیم و مشکل نخیریم
کردی آره خوبی باید یاره سلام علیکم سلام علیکم چه خبر؟ اینا بدون آتش‌دار روشن میشه زغاله چرا دیگه باید حتما چیز باشه با نفت دیگه هوا عالی شد دیگه آره بارش هم باشه تواسط نیست دیگه این فصل بربیدیو چرا نفتش نخوابی؟ یاد میشه از گلم باشم چرا نخوابی؟ بیدار خوابش تو روز هم اینجوریه شب هم اذیت میکنه بچه بیا برو تو سرم بیار شده اگه سر ما خواهی بیا برشد تو سر نه تو چون آیت نفسته بیتا هوا به این خوبی نمیذاره بیرون باشه چیکارتون جونم سته بیا خوابه؟ نه بیداره یا کوچولو خوابه؟ بیا کدومش داخل جریچه آره من بله چند لحظه تشریف داشته باشیم دیشب که مزاحم شدیم نه بابا بد جا بودیم سرد بود نه دستون در نکنه باید ببخشید اختیار داری خواهش میکنم فعلا حالا بازم دست شما در نکنه این میایین تا سری بدم هواشون هم کنه کوچولو رو دیگه یه مزاحم کارتون میشه نه بابا خونه از خودته ما تشریف رو بخیر سلام آقا نعمت من دیشب با فاطمه خانم خیلی صحبت کردیم چند ماه اومدم رفتم در جریان کاراتون بودم از نزدیک دیدم دستون در نکنه من دیگه خیلی باش حرف زدم چندین بار این کاری کردم ولی به نظر خودم تغییری نمی‌کنن اخلاقشون خدا شاهده من همینو میخواستم ازت بشنوم خودت هستی و میبینی چه اخلاقی داره چه رفتاری داره حتی موقعی که ویدیو قطعه یا نیستن اینجا میبینی چه حرفایی میزنی مثال همین امروز صبحی که من میخواستم برم اپراتورم که اینجا نبود که من رفتم دید چه حرفایی میزد ولی خب چیکارش کنم من چند ماه میام من ازش اینجا اگه این میبینم بچه ها رو نداشتم باور کن تا الان یه ماه از هم جدا شده بود خب واقعا حق داری تا الانم اگه حرفی نزدم اگه کاری نکردم ترسم از آینده این دوتاست خب همین شاید یه ذره دیگه من بخوام بیارم نمیتونه اینا رو جوری که مادرشون بهشون میرسه اون وقت اینم یه مادر درست حسابی نیست واسه اینا نه نمیتونه تغییرم نمیکنه به نظر من گوش به حرف کسی الان اون روز گفت من خستم میخوام برم خونه مادرم خب کار ما اینجا چی بودی که خسته است اون شب بیداره منم بیدارم یه غذا درست میکنه منم میرم وسیله رو میگیرم میارم منم میرم مسائل داخلی میارم پس منم خستم زندگی یه چیزی هست که باید پا به پای هم پیش بریم خب همین اگه با هم نباشه که نمیشه اصلا زندگی نمیشه وقتی آرامش نباشه من خدا شاهده فقط میگفتم خدا یکی باشید این وسط منو درش کنید خب همین مهمه باید درک دو طرفه وجود داشته باشه که شما از اول خیلی مراعات کردید
نه خب بگی مردم هم را رفتن. نه اترا نه اترا نه اترا بارون جلو سپیلاسه هست سیمانن یودن آره پلاستیک انداختیم. برای سری کنم بارد نرداشتش دیگه هم انگاه خب این نظر شما که گفتید که با ما بخون گوسفند بگیرم خیلی فکر خوبیه. سال چند ماه میشه 2 برابر چند برابر میشه. بعدم این گوسفندا که شما دارید که گوشتشون بومی هست هم خریدار داره هم ضرر نداره منفعت داره. ولی ما توی این مدت 5-6 ماه خیلی دوست داشتیم به نتیجه بهتری رسیده باشیم. همه با هم حرف زدیم، دوستانه، خواهرانه. خیلی دوست داشتیم نتیجه مثبت داشته باشید، ولی متاسفانه نمیدونم حالا. من امروز گفتم بازم با خودتونم یه صحبت بکنیم ببینیم بالاخره باید چیکار کنیم. فکر اساسی باید بکنیم. من خودم هم توش موندم. اینا 4 روز دیگه بزرگ میشن سرشون میشه. الان هم اصلا حس دارن، میفهمن. شما ناراحت باشید اینا هم روشون اثر داره. 4 روز دیگه نمیتونن با آرامش. کامرا ازم خب به نظر شما زن گرفتن بیننده هم میگن که طلاق اینا که خب من نمیدونم این 2 تا رو که نمیشه که اصلا درست نیست. من اصلا برام مهم نیست. میخواد بره زن بگیری میخواد هر کاری. طلاق که دیگه خدای نکرده دیگه آخرین راهه. وقتی آدم به بن‌بست میرسه دیگه راهی وجود نداره باید بهش فکر کرد. چون 2 تا بچه این وسط هم. حالا شما بعضی موقع جایی میبینی هم دیدی هم شنیدی. یعنی من الان با بن‌بست نخوردم. چرا؟ ما به شما حق میدیم. ما هم حق به آقا نعمت میدیم. من هر جوری که بگم من باید ساختم. میخواستیم عید دیدنی. خب دیگه اول سال و همه ذوق دارن که بچه هاشون بره پیششون، نوهاشون بره، اول عروسشون بره. روز اول من بهش گفتم مادر شما بزرگتره، اول میری پیش مادر شما، بعد از اون هم میری پیش خانواده من. شما بزرگواری میکنید. خب دیگه احترام گذاشتیم. ما رفتیم پیش مادرش، تبریک گفتیم، از اون بر میخواستیم بریم خونه ما نیومد. نه هر بار باشه نمیشه. اصلا گهگداری ما فکر میکنیم حرصمون در میاد که آقا نعمت باید یه شدت عملی حداقل برخوردشون تو صحبتشون یه اقتداری نشون بدن تا یه بالاخره حالا به قول معروف یه زهر چشمی بگیرن. من یا اون عصبانی نمیشم یا اگه شدم دیگه کسی نمیتونه جلو دارم بشه. خب اونم یه بار تو طول زندگیمون یه بار کتکی زدم. اونم خودش میدونه، عمرن هم یادش نمیره. کتک درست نیست دیگه ولی تهش با چه صحبتی من میتونم اینو قانع کنم. ولی اقتدار نمیشه با کتک. بالاخره با عملتون با صحبتتون یه جاهایی به نظر من حالا یه موقع ناراحت میشن از من ولی یه جاهایی لازمه. چون واقعا
ما خودمونم ناراحت میشیم از حالا این موقع از دست ما هم ناراحت میشن. نه خوب وقتی حرف حق باشه، وقتی حرف درست باشه، حالا چه از طرف من مقصر باشم چه از اون چی، نباید ناراحت ولی بشید. به نظر من دقیقاً رفتار حجت دست میگیره. باور کنه همون رفتارش هیچ. حالا حجت هم ولی خب ببین حجت هم خب از روز اول با من موافق نبود، ولی این موافق بود به عروسی ما. حالا باید چرا هم این الان بمونه. ساز مخالف میزنه شده تا این حجت؟ نه تعهد داره وقتی که بله داده با شما توافق کرده که یه عمر زندگی کنه که الکی نبوده است که یه تعهد دو طرفه. حالا من نمیدونم مثلا نظر خودشون نسبت به این تعهدی که دادن همسر شما شدن چرا اینقدر بی ارزش باید باشه؟ یعنی تنها کسی که میتونه براش بمونه فقط شما. یعنی اینا هم نمیتونن بعد به دردش بخورن. اولادم میره. ولی حیف که یه موقعی آدم دیر میفهمه. خیلی دیر میشه. منم 10 بار بهش گفتم، گفت آقا آینده من میخوام اینا. طلاق بگیرم و نمیگم. گفتم به بعدش فکر کن. مگه میشه؟ گفتم الان عصبانی همین. هستی یه حرفی میزنی، به بعدش فکر کن. من واسه مهریت نیستم که بگم دارم گولت میزنم، واسه آینده این دوتا. مهریه که حالا چه مهریت ارزشی چه ارزشی داره؟ با مهریه بعد میخواد چیکار؟ در ضمن اینم من تهش رو بهت گفت، چند بارم بهت گفتم وقتی اینا رو من ازت بگیرم مطمئن باشه به طور قانونی هم هیچ میتونم وقت بگیرم. اینا هم می‌سونه. نه جایی داری واسه هیچ وقت موندن، اینا هم می‌سونه. نه جایی واسه قانون موندن. میگیره. قانون هر میگیره. جا بخوام رو ببین می‌سونه. خونه نداری، هر نه جا اینجا بخوام میتونی برم نگهش بتونم. داری، قانون نه خونه شما مادره، نمیده. خونه مادرت هم از آن هر خودم. جا بخوام رو بتونم. مادرت هم یه آواره میشه. خب تهشو دارم بعد میگم. هیچ وقت اینا رو. مثلا هر جا وقتی برم. بخوای بری تو کوه زندگی کنی قانون میاد میگه چی حق با ایشونه. هر جا زندگی نمیتونی کنم بچه‌ها رو مثلا تو کوه هر جا نگه داری. زندگی کنم مثلا من با من. اینا تا الان چند بار باید گفتم. آره گفتی. خب آخه اصلا پس اخلاقتو درست کن. اخلاق رفتارتو همینه. درست کن. اخلاق همینه. چه زندگی کنه خیلی کنه دویته. نه. ببین دوباره من حرف مادرمو کشید وسط. خب ما یه اشاره کردیم حالا بهشون که اصلا مادرشون هیچ نقشی فعلا ندارن تو زندگی شما. همه نقشه نقشه. ما ازش دوریم. کاری هم به وظیفه‌شونه. من نداره. شما کاری هم بهش نمیخوای نداره. نرید ولی خودش وظیفشه که احترامشون رو داشته باشه. من وظیفشه که که نمیتونم بده- مادرمو نخوام، پدرمو نخوام. پدر همونجوری و که شما مادری مادرتون تکن. احترام میذاری منم باید احترام بذارم. پدر و مادر دیگه گیر نمیاد ولی شما رو میتونه راحت ردتون کنه یکی دیگه رو بگیره. به این فکر کردی؟ مهم نیست. خیلی هر جا دوست مهمه. داری برو، هر شما کاری هم دوست مسئولی داری. در قبال خودش. باید دوید تعهد برو همون بدی. زن که خواستره تمونه بسوری. من هر جا بخوام برم بابت میره. ببین طرز صحبت کردم. خب آخه حرف زدنم فایده نداره. شما هم مشاوره رفتین هم الان چند ماه من دارم میبینم تغییر نمی کنن با صحبت کردن. وقتی تا الان تیدویتی خبره تیدویت به چه من با تیدویش مادرشون رو اصلا نمیتونن رها کنن. نمیشه. الان خودتون رو آینده رو ببینید هر کاری کردین اینا برای عوضن نه برای هوس. اینا رو خدا داده به شما. هر کاری کردین با مادر و پدر اینا بعد با شما میکنن. اینا قبول داری؟ اصلا شما به آینده این چیزی رو قبول نداره، فقط میگه حرف خودم باش. من خبره زن بسونی برو. نمیشه. من این بهت حرف نگفتم من میخوام برم زدم. زن بگیرم، گفتم اخلاق و رفتارتو درست کن. اخلاق همینه. زن گرفتن گزینه آخر من بوده. اخلاق همینه. خبره زن بسونی برم بچه میبرم. خب تا هم برای ور جبرم هم ساختمونه چه دلستیش تنجا بیرم برم مور زندگی. اون هم دویده شما چه دویده دیروز گفتی من دیگه حوصله اینجا رو ندارم، نمیتونم دیگه اینجا بمونم. هر جا بوی هست. بیا. تو 2 روز حرف خودت هم تغییر کرد. هر جا بوی بعد هست. که نه نظر با حتما داری که بیاسم. حرفم من تغییر نگفتم نکنه. حتما نری. گفتم حتما نری بیاسم.
میدونی از اون روزی که ما از اون خونه اومدیم میرو تایلند چقدر خرج کردیم هر الان چی چی؟ بوسه مهم نیست. آره مهم نیست. خبر جدی بود. میگه من پدرتو نمیخوام. مادرتو نمیخوام ولی پول بهمون نه، من بده نگاه تا جای می‌کنم. دیگه خرج کنیم. من گفتم پیش میاد. خب این پول رهن خونه و اجاره خونه رو ما از کجای من می‌آوردیم؟ اصلا باید با من سوختش. پس کجا می‌آوردیم؟ بابا ندن چیکار چیکار کنم؟ کنن؟ خب کارشون که دارن میکنن، تلاششون رو میکنن برای زندگی شما، چیزی کم نذاشتن. شاید یه پدر بخواد اصلا تأمین کنه تا آخر عمر، استطاعتش رو داشته باشه. باز هم حتی دوست داریم. دیگه بحث تموم بشه. چیزی الان ما تمام داشتیم 2 دقیقه با هم صحبت چیزی با می‌کردیم. تموم بشه. اصلا شما نباید می‌اومدی میپریدی وسط. آره دیگه اصلا ما داشت با من صحبت دیشب چند دقیقه داشتی با هم صحبت چند ساعت ما تا آخر من تو قانع صحبتاتون رو شنیدم اومدم بپرم وسط صحبتتون نه. خوب نبود که الانم من می‌خواستم با آقا نعمت خودم من همه صحبتی دیشب صحبت شنیدم کنم. همه صحبتی من دیشب شنیدم خب نه ولی فالگوش داخل وای نشد. نساده بودم نه. ولی شنیدم حقیقت به چیزی نبود. آره شنیدم من نه، نیومدم حقیقت بپرم چیزی وسط نیومدم چیزی بگم الانم ازش نگفتم یه چیزی به من بگو یا دیشب چی داشتیم خودش گفت میخوام باهات صحبت کنم نه، اشتباه الانم بود. من- آقا نسی درستی الان به اومدی وسط حرف ما پریدین اشتباه بود. چون من اصلا دوست نداشتم شما الان زندگی به عصبانی دوست دارم بخواید دخالت بشین. ناراحت بشین. زندگی واسه کسی نذاشته تصمیم نهایت بجه ابرزم بسینه بسرم ولی بازم اتیقام برو فعلا یه نهار یه چیزی درست بچه من کن. نیرم. برو فعلا بیرون شما فکر کردی زن بگیره اینا رو به شما میدم. وظیفه‌شو بره ببین برادرش واسه من سابقه درست کرد من سابقه درست کردن همینجوری نیست که بگی طوری نیست خب اینا شما از اول خیلی زیاد محبت کردی دیگه محبتم که زیادی بشه وزی شد. گفتیم من به خاطر گفتم. سوتاره نمارد نگفتی؟ ازاد چه نداشت کلی گفت حالا 2 روزش خاموس دیماری اومد اینجا شما چیزی نگو پیشنهادی چیزی کلی گفتی در مورد چیز نگفتی؟ نه؟ نگفتی قرار گذاشتی؟ نه؟ خب. آره تو با قرارش رفتی همین باشه نه؟ آره اونو بود؟ آره اینو نمیخواسته برنامه اونجا رو بهش گفت باشه قبول کنم سوتاره نمارد چیزی باشه دیگه باشه میدونی چرا؟ آره به خاطر اون تمایلی نبود
من برم یه سرویس بجوش بیارم. چرا الان آقا نعمت؟ شما بفرمایید آقا. بدش کن بشین نمیشه. بشین آقا. من اشتها ندارم. نمیشه که ما نمیخوریم. بشین آقا. نه خب شما بیاین آقا نعمت. نه قرار شده ولی بدش. نه خب نمیشه. شما نهارتون بخور من میام. خب بیاین نمیشه اشتها ندارم. یه برگردیم. ذره اعصابم خورده من میرم. خب باشه درست میشه بیاین الان نهار بخوریم نهار نخورده نمیشه. میرم و میام. خوبه آقایی چه قرار شد ماشین بیاره نیومد؟ الان میاد گفت که 5 دقیقه دیگه اینجا. ما اگه تا صبح اینا رو نبریم به مشکل میخوریم. سلام آقا نعمت خوبی؟ خسته نباشی بعد قولی کردی چرا؟ آقا شرمنده ماشین برام از خیلی نظامه ماشین نظامه بیا قد بیا یه ذره این ماشین هم بیا قدم آیه راه چه چوری دارم
بیا بیا. خوبه خوبه. من کارمن آقا نمه ما وارد یک دو سه چهار پنج یک دو سه چهار پنج تا 20 برنامه‌ای چه باز قیمت کنه. آره 20 تا روز من الا 20 تا آقا افرا خوبی آقا برم آیتا نبود احمد بیا خوبه نه خوبه احمد سریعتر بیا من خواهم کار کنم احمد جونم اوبری نیستیم آقا نمدی خبرم حالا؟ آره باید وایسن بهتر کنم تو حالا بسم الله ساعت کن بگم ساعت کن احمد ناسمت کن باستون اتفاقا دست ها دقل آره دست ها دقل دست ها دقل آره دست کش برو بارم احمد خب میره خالی بریم افکار بریم بدنم Una porca presa. باشه نه بچسب. بگه درو بچی برات اوسو ایشی کنی اوسو جا. بیا. نه باید صاف. چیزی خود کار مزد. اون سیبسی رو. Jangan
دوستان بیا تا چای می‌خوایی؟ یا من دست دارم نه. آنا دست دارم نه چگونه. میشه خودت چه خودت؟ من خیلی کار شده. خسته شدی. سنجیده؟ یه ذره درازه. ما کوتاه مونه درازه. نه. بعدو ماشین بعد کوتاه نه قبل. پسونکشون که اشتباهشون نده جا به جا. نه بیش. سلام. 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 سلام باش. خسته شدین؟ آره. کار سخت آخه. خودشون نمیارن خالی کنن؟ اونا قرار بود جمعه بیاره. گفت ماشینمون خراب بود و اینا. گفتم فردا اینا میخوام بیاد تیرس سوار کنم بعد به مشکل نخوریم. سخت کارگر داشته باشن. چه؟ خواب نیست؟ نهار بدیم نهار نه من نمیخورم. چرا نمیشه تو؟ روشنم نیست. چرا ساعت چنده؟ بشتام دور شده. میشه تو حالا یه لقمه بخوریم؟ آبینو بدم؟ چی میشه؟ آبی رو بگم؟ نه آبینو بیار. بیا آبینو بیار. نشیری خیلی. خب شما پس بدین یه نهار آبینو ما زیاد کمتر بغلی کنم بزن. بغلش. نه من نمیخورم. دختر مال شماست دیگه. جونم عزیزم. مریوسو. جون. کیه بابا؟ نمیخورم چیزی نیار. چرا؟ یه لقمه بخوری؟ میگم نیار. آقا نعمت میگم نیار. گوشتم باشه خودم میرم. آقا نعمت یه لقمه بخوری؟ دست در نکن. میگم اگه گوشتم باشه خودم من میخورم. تو ویدیوهاتون بازار ایناتون دیدم میخوایم یه لقمه نهار بخوریم اگه میشه زحمت نیست یه خورده بریم هم چیزها رو ببینیم هم یه ذره حال هواشون رو دست در نکنه. میشه این کارو بکنیم؟ من خواستم برم یه سرویسی بدوش برام ولی چون شما میگی آخه اگه کار داشته طوری نه باشید میرم. که اشکال نه نداره. یه دوش میگیرم. یه دفعه دیگه میریم ولی نه طوری نیست. خب به شرط میریم یه لقمه نهار بخوریم نه. من میرم یه دوش میگیرم و اشکال نداره. باید میریم بازار. اوه آبین اومدی شو. چه خوابش میاد. سلام. لا. اوه. بابا چی؟ دستت نخور نخور دستت چی گله میوه بیا میخوام. بابا میوه بیا با نیرم. باید بگو میوه بیا. چرا چه شیری گفت؟ چیکار کنیم؟ یه بخوریم بعدش. نهار نمیخوریم نه من نمیخوام. چی؟ جون. نه چی؟ دوباره بدی اوه. بابا بیا میوه بخوریم آبین چیه ماما؟ بیا ماما بیا ماما ایش. بدین به من میوه بخوریم نه بخوام.
بدین به من شما. من ولش کن من مالتم ما پرتقال خودی؟ آفرین چند ساعته. نازه بله تمیز شدیم. دست صورتش رو شسته. لباساش هم عوض کرده بریم بازار. خوابش میاد. خیلی لازم کشه. خواهش باشنم باید ببریم بذاریم شو داخل کالکسیه باید باشه بدین به من. بدین به من. میگم ما میرو می‌بذاریم. بخور چونه؟ نازی. بسه یا؟ خالی. من پرتقال چکار کرد؟ چشه مست شده. مریض به خود دلیده باز نمیشه. مستنگه دستشو بخور. دستتو نخور. چی میخوری؟ وای. چقدر عصبانی شده. دوام کرد. چرا خور میزنی؟ چرا؟ کم میخوری؟ به آبینم بدی. بذار من برم کالکسیاشونو بیارم